امروز قراره یه استراتژی معاملاتی ساده و سودده رو بهتون معرفی کنم که هم توی بازار ارزهای دیجیتال کاربرد داره و هم توی فارکس. همونطور که میبینید من یه پوزیشن هم با یه استراتژی معاملاتی باز کردم که توی سوده. اگه میخواید ببینید که این استراتژی معاملاتی به چه شکله، لطفاً با ادامه ویدیو با من همراه باشید. خب دوستان، توی این استراتژی که قرار امروز معرفی کنم و آموزشش رو با هم ببینیم، قرار از دو تا اندیکاتور استفاده کنم. یکی اندیکاتور پارابولیک سار هستش و یکی هم استوکاستیک. نوع کندل هامون هم قرار بذاریم روی هیکن آشی و قرار حالا این استراتژی رو روی وبسایت تریدینگ ویو ببینیم. اونایی که حالا نمیدونن وبسایت تریدینگ ویو چه کاری انجام میده و چه جوری داخلش ثبت نام کنن، من یکی دو تا ویدیو قبلیم راجع به ساخت اکانت توی تریدینگ ویو بود، میتونن برگردن اون ویدیوها رو از ابتدا نگاه کنن تا بتونن با این وبسایت کار کنن. خب اولین چیزی که احتیاج داریم اندیکاتور پارابولیک ساره. من اینجا تایپش میکنم در قسمت اندیکاتورها و روش کلیک میکنم. خب دومین چیزی که نیاز داریم بهش استوکاستیک. دوستان روی استوکاستیک من کلیک میکنم و برام باز میشه. خب یک سری تنظیمات داره، خب یک سری تنظیمات داره که اون تنظیمات رو انجام میدیم. ابتدا روی ستینگ حالا اندیکاتور پارابولیک سار من کلیک میکنم. رنگش رو میتونید حالا به سلیقه خودتون تغییر بدید یا شکلش رو میتونید تغییر بدید. من روی دایره قرار میدم. حالا یه ذره سایزش رو بزرگتر میکنم و اوکی میکنم. خب تنظیمات استوکاستیک رو کاری نداریم، تنظیمات پیش‌فرض خودش هست، ولی از قسمت شکل حالا کندل ها اون رو روی کناشی قرار میدیم و خب کار ما الان با تنظیمات و حالا اندیکاتورها تموم شده. خب دوستان چجوری سیگنال میگیریم؟ هر موقع در قسمت استوکاستیک خط آبی رنگ یا کی ما، خط نارنجی رنگ یا دی ما را از بالا قطع کرد و بالای تقاطع 80 بود، این نشون دهنده نزولی بودن بازاره، یعنی بازار میخواد ریزش کنه. حالا این یک سیگنال ماه، ما کلن از استوکاستیک سیگنال نمیگیریم، این برای تاییدیه های ماه. یه سیگنال دیگه همون به چه شکله؟ ببینید پارابولیک سار از بسیاری از حالا این دایره ها تشکیل شده که هر کدوم از این دایره ها نشون دهنده یه کندله برای خودش. وقتی که کندل های ما زیر نقاط پارابولیک سار بود، یعنی بازار همچنان ریزشیه مثل این منطقه. هر موقع کندل های ما بالای نقطه های پارابولیک سار بود، یعنی بازار همچنان صعودیه. حالا این صعود تا کجا مثلا ادامه داره؟ دوستان هر موقع کندل های ما بالای نقطه های پارابولیک سار بود، یعنی همچنان بازار صعودیه. وقتی فاصله نقاط پارابولیک سار با کندل کم شد، یعنی احتمال زیاد قراره که روند تغییر کنه. اگه توی صعودی باشه قراره نزولی شه و اگه نزولی باشه قراره صعودی شه. پس به این شکل شد. پایان این نزول و صعود کیه؟ پایان این نزول وقتیه که کندل های ما به نقطه های پارابولیک سار نزدیک میشن. اینجا جاییه که دیگه پایان بازار نزولی ماست و از بازار بعد خارج شیم. بالعکسش هم به همین شکل. اینجا رو نگاه کنید، نقاط پارابولیک سار نزدیک شده به کندل های ما و کندل هامون هم همونجور که میبینید خب رنگش تغییر کرده. اینجا جایی که ما خارج میشیم و حالا اینقدر سود میگیریم، اینجا هم اینقدر سود گرفتیم. به همین سادگی. این سیگنال اول. سیگنال دوم هم همون استوکاستیکه. ببینید بازار سودی ما از اشباع فروش شروع شده این نقطه
اینجا جایی بوده که صعود ما شروع شده. اینجا هم داریم سیگنالش رو میبینیم، تاییدیه رو میگیریم. اینجا هم همینطور، ببینید اشباع خرید و خط آبی رنگ خط قرمز رنگ رو کراس کرده، شکسته و با همدیگه ریزش کردن در تقاطع 80 رو رد کردن و ریزش کردن به همین سادگی. دوستان استراتژی که گفتم در این حالی که ساده است خیلی هم کاربردی سود هم میده. حالا بعضی از دوستان میان میگن که مثلا بابا با دو تا اندیکاتور سه تا اندیکاتور که نمیشه سیگنال گرفت آدم بره نمیدونم پرایس اکشن کلاسیک بخونه و نمیدونم فلان کارو کنه و فلان کارو کنه. اما تا وقتی که داره به شما اندیکاتور رو جواب میده و دارید ازش سود میگیرید، حالا هر کسی هم اومد منعتون کرد، شما دارید سودتون رو میگیرید، مثلا کاری به حرف دیگران نداشته باشید. در این حال که ساده است میتونه بازدهی خوبی هم داشته باشه، در صورتی که تمام قواعد و قانونش رو رعایت کنید دیگه. یعنی پیشنهاد من اینه که توی نسخه تست تو همین تریدینگ ویو میتونید تو نسخه تستش ترید انجام بدید یا چک کنید ببینید که آقا مثلا اون پوزیشنایی که میخواستید بگیرید از طریق همین دوتا اندیکاتور و حالا هیکناشی به سود میرسیده یا نه. یه 50 تا 60 تا معامله همینجوری باز کنید ببینید چند به چند سود و ضرره. همون مدیریت ریسک، مدیریت سرمایه هم اگه رعایت کنید، همون 1:3 حالا یا 1:2 رو رعایت کنید، مطمئن باشید که ضرر نمی کنید توی این بازار که هیچ سود هم می کنید. حالا دوستانی هستن میان میگن ما اینقدر سود کردیم، اینقدر ضرر کردیم، نمیدونم کلا رفتیم تو ضرر. شما اگه هیچی از تحلیل تکنیکال هم ندونی، یعنی 0-0 باشی، 50-50 هم کنی باز به سود میرسی. تارگت تو، تیک پروفیت تو، حد سود تو بدونی کجا بذاری، اگه 50-50 هم کنی تو این بازار هیچ موقع سرمایه صرف نمیشه. حالا ببینید دوستانی که میان میگن سرمایه ما نمیدونم فلان شد بسار شد، ببینید دیگه چجوری اینا رفتن جلو. در هر صورت هر استراتژی که دارید انجام میدید، اون مدیریت سرمایه‌تون رو اگه درست انجام بدید همیشه تو سود هست، یعنی برایند ماهانه یا هفتگیتون همیشه سود خواهد بود. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. خواستم خیلی ساده و جمع و جور بگم که دوستان همه متوجه بشن. باز اگه سوالی داشتید در قسمت کامنت ها بگید، من حتما جواب میدم و پاسخگو هستم. اگه دوست داشتید این ویدیو رو لطفا لایک کنید، ما رو سابسکرایب کنید، از ما حمایت کنید تا بتونیم آموزش های بهتر و مفیدتری رو واسه تون بذاریم. تنتون سالم، جیبتون پرپول، خدا نگهدار.